درود به بیننده های عزیز برنامه پادکست زیور شو. خوش آمدید به برنامه نوبتی ما و قهرمان این هفته برنامه پادکستی ما هم هست عبدالخلیل عبدالصمد. سلام علیکم عبدالخلیل. سلام. خوبی؟ صحت سلامتی؟ تشکر. دور از وطن در غربت همین شب و روزا چیکار میگذارد؟ این یک چیزی عادی شده است دیگر برای ما. من فکر میکنم که اکسوسی نه اونقدر غربت و این چیزایی که در شعر و ترانه و در گپ و گفتار مردم که پیدا شده است نه اون احساس من دارم. یک احساسی که وقتی که آدم کار میکند پولش سر وقت میتین، این چیزا برایش یک افسونه است، یک چیز رمزی میمونه. پس میگن که همو مصره که هست وطن آنجاست که جانت راحت است. واقعا پس جانت که راحت است احساس غربت و احساس بیگانگی نمیکنی؟ نه تو این حد هم نه، ولی مثلا وقتی ویرتوالی دیدن هم مثلا نزدیکانت را تویا حد دلبزن میشه، خیلی که از نزدیک حس میکنی، نفسی گرمی یک دیگر را احساس میکنی، در اون حد نیست. مثلا مشکل خودش هم دارد که فرهنگ ها درست نمید، مثلا در جای درست هم نمیفهمند، کمتر احساسی غربت میکنی، اما در این حد گفتم مثلا اوه ما غریبیم و ما بیچاره‌ایم و این چیزیم و این چیزیم، کسی کسی رو مجبور نمیکنه. مثلا روسو نرفتن بیاید تاجیکا تاجیکستانی ما بیاید اینجا کار کنه، ما خودمون میاییم. راستی که من برای بیننده ها دیگه عبدالخلیل معرفی نکردم، تنها همین قدر گفتم که عبدالخلیل عبدالصمد است، یکی از دوستای ما، یکی از روزنامه‌نگارای جوانی که تا چند سال قبل هم در یکی از شبکه‌های تلویزیونی تاجیکستان فعالیت می‌کرد، در شبکه تلویزیونی سینما کار و فعالیت داشت و قبلش هم در خبرگزاری خاور، در رادیوی خاور کار و فعالیت می‌کرد. و اما یک سال بیش شده که زیاده از یک سال شده که عبدالخلیل مثل دیگه جوان‌ها دیگه این کار و فعالیتش کنار گذاشت و رفت به مسکو و روسیه. در قطار دیگر هموطنان ما در نمیدارم که در حال، من از عبدالخلیل نپرسیدم که حالا در ساختمان است، حالا در تجارت است، حالا در چی کار و فعالیت میکند. و این روزنامه‌نگار اونه که قلم به دست بود امروز شپتل به دست هست یا که بیل به دست یا که نمیدارم که چیزی دیگره، یا هر دو یا همش. مثلا در مغازه هم کار کردم، عین حال در ساختمان کار میکنم، ولی در مغازه هم کار کردم، در خرابخانه هم کار کردم. تصمیم گرفتم که باید با مهاجرت بروم. فکری اول هم اندیشه یکم اندیشه همی بود که من باید پول کار کنم، نو بست از اون که چی کار باید کنم و مقصد یکی که من پول کار کردم بود. اول آمدم غرور نازرورم را خدا گیرد، کمین کارهای تازه جسد کردم، مثلا در طرفانه کار کردم، بعدا در مغازه کار کردم. اما این کارهای تازه مثلا مصرفی بیشتر دارم. فرض کردم اگر شما 100 سومون معاش گیرید، مجبورید که 50 سومونش رو صرف کنید، برای اینکه در قطار همون ها باید خودتون رو نمایش دهید. فرض کردیم بعدا روح کی رو طلب میکنید، این چیز و این چیز و. بعد تصمیم گرفتم که نه، باید کار پیدا کنم که پولش بیشتر به من بماند، نه اینکه جذابیت کار. حالا که خودت روزنامه‌نگار هستی و شاید که بعد این چند مدت هم باز دوباره گردی به دنیای روزنامه‌نگاری، میگویند که روزنامه‌نگاری یک پیشه هست که نوابسته از اونه که در چی کار و فعالیت دیگه شغل می‌ورزی، حتما دیگه از دید روزنامه‌نگاری به همون همکارانت می‌نگری، به اون محیطی که اونجا کار می‌کنی. حالا اگر که میگی که همی یک لحظه شد که یک سوژه میتونست که از همینجا بسازم، یعنی که بله قهرمان را میتونی پیدا کنی. ها گپ شما رو میبرم، هر لحظه این چیز رو میکنین. از نگاهی که اطرافیان مثلا یک احمقانه است و گاهی خودت هم قائل میشه که بله درست است. مثلا آمدی کار کرده استودیر، کارت رو کن، چی کار داره، از هر نگاه، از هر زاویه نگاه کردن. مثلا این کار که هازید اینجا شد در فلان فیلم بود، مثلا سوژه فلان فیلم بود، سوژه یک گزارشی خوب شدنش ممکن است. هر مواد رو در فانتزی که در تخیل خودت میپزونی و میخوای پیشکش کنی، ولی هیچ قریب که مثلا من در اطرافیان من یگان کس این چیزا
نمیخوانن تو حس کنن این چیزا. ویدیو رولیک هایی که در یوتیوب هستن متاسفانه که بچه های ما چندان نمیدونیم که حوصله شان ندارن یا که لیاقت شان ندارن، بعضن لایف هک هایی که برگزار میکنن یا که ثبت میکنن در بعضن ویدیوهایی که من میبینم راه نشان دادن برای اون بچه هایی که امروز تازه میخواهند که به همون کار وارد شوند. در ویدیوهایی که در اروپا زیادتر میسازن، آمریکا و یا خود بچه های روسیه هم، البته که در روسیه کمتر هست اما در اروپا خیلی زیاد هست، یعنی که راه نشان دادن و اونهایی که تازه میخواهند که همون راه خودت رو طی کنند. حالا وقتی که تو اولین بار دیگر روسیه رفتی با چه دشواری های روبرو شدی، همین هم میگیرن که ثبت میکنن که وقتی که شما برای اولین بار میخواهید که روسیه بیایید، اون خطاهایی که من از اونها گذشتم شما اونها تکرار نکنید، شما باید که فلان فلان کارها را بکنید یا که فلان حجتاتون را تخت بکنید، یعنی که راه نشان دادن به هموطنان خودت که از این طریق اونا را یک گونه راهنمایی میکنی که دوباره به همون چیزایی که تو برخوردی اونا اون اشتباه ها را تکرار نکنن. آیا این فکر در ذهنت بود؟ ما چی طرزه که در دهامون شوخی میکنیم، مثلا بعضی شوخی ها، بعضی حرکت ها، بعضی گفته ها خاص به یک دهه است، خاص به یک محل است، خاص به یک ولایت است، حتی خاص به یک گروه است، به یک گروه است. مثلا همین شوخی ها را میکنند به یک شهر بزرگترین عالم میارن در مسکو، همون رفتار ها، همون حرکت ها را، همون شوخی ها را با این ها میکنند. هدف من بود که یک چیزی ویدیو ساختن، یک راهنمایی ساختن و در یوتیوب گذاشتن و برای هموطنان خودت نشان دادن که تفسیر دادن و مثلا چیز برای ویدیویی. بله، خودت که روزنامه‌نگار هستی یک تلفن همراهت همیشه در پیشت هست، دوربینش روشن میکنی و میگویی که من حالا در فلان فلان چی هستم. من فکر میکنم که این چیز بسیار زیاد است و اما تاجیکیش کم است، باور کن. من فکر نمیکنم که به این چیز نیاز داشته باشه. من هر چیز بد میاد از همین بلاگرا و از همون نفرانی که میفهمونن همین کارها رو که درست فهمونده نمیتوانن. خب هدف اصلی منم همین است که اونهای به همین پیشه دست زدن که اونا از درست صحبت کردن میتوانن، خب زبان معیار ادبی تاجیکی را نمیدونن، با یک لهجه خیلی غلیظی محل خودشان، منطقه خودشان صحبت میکنند و نمیدونم که یک دایره محدودی بیننده های شاید که خودشان را داشته باشند. اما خودت که از دنیای تلویزیون گذشتی زبان خیلی خوب میدونی، آیا نمیشد که همون چیزها را خودت به زبان خیلی ادبی و مؤدب توضیح بدهی برای دایره وسیع‌تر بیننده ها؟ اتفاقا همین چیز رو بسیار به اون پیشنهاد میکنن. مثلا اینا مثلا در اینجا بچه‌ها میگن بلاگری میگن، ولی هیچ وقت من گفتم که مقصد از اومدن من باید پول کار کنم، هرچی بیشتر چیز دوتر روم و کارم رو ادامه دهم. گفتم نه، نمیکنم کارو، وقت در کار است برای این کارو کردن. برای که یک کار خوب در کنی البته که کار تمیز باشد، برای کار تمیز وقت جدا کردن در کار. من دیدم مثلا رولیک هایی که ویدیوهایی که کوتاه کسی که بسیار درست میفهموند بازدیدش خیلی کم است. اونایی که مثلا خیلی محلی بود از هر زبان ها گرفته اون پیوست کردن، بعد حضور در یک زبانی کوچگی در بعد ما میگیم که محلی ام که این چیه، اما یک زبانی پیدا شده است که به همون زبان میفهمند و بعد من عیناً نقل شده نوتکه که عیناً نقل میکنم. میگن مثلا فرض کردن شما برای شما یک تعمیری نمیدونم ماشین ها رو اگر توصیه دهند این گونه سر میکنن، فرض کردن بعد براتن های نجا یک جو جوی ماشین شوی هم هست، ماشین هم ساز میکنن، تنه بو ارزان های چی میکنن، نهی بو هست نجا براتن ها که بو وای خیلی ساز میکنن، خب نمیدونی چی میگوید اما این خدر بازی دارد، اینقدر خوب میفهمن اونها رو حیران میشه. مثلا من نمیفهمم لیکن اونایی که تماشا میکنن خوب میفهمن. عبدالخلیل گوش کن، شاید که اینم مشکل خود ماست که ما خیلی ادبی تر صحبت میکنیم، نه خیلی کوشش میکنیم که عباره های خیلی خوب و ادبی و نو استفاده بریم و شاید که ما هم از زبان استفاده بریم که نه کوچگی باشد و نه ادبی، یک چیزی که نه کوچه بازاری باشد و نه رادیو تلویزیونی باشد. یک همسبق همینجا تحصیل میکند، هم کار میکند هم تحصیل میکند، برای من تفسیر داد که بیاد همین کار رو در یک جویگی بکنه. فرض کنیم مقصدشون که مصاحبه ها تشکیل
نمیدونم، همون چیزایی که همین گپایی که میگویی در موردی همین بلاگرها گفت، همین گپا رو بیاد بگویم گفت، توجه خیلی زیاد شاید شود. اون مقصدش که همین چیزا ما پیاده کنیم، من گفتم نه. اگر برای همین کار برای پول میدادن راضی میشدی، اما چون این کار بله من گفتم که نو واسه از اون کی فرض کردم بیاد من موضوع ها رو مینویسم براش. در روسیه بسیار شخصیت های شناخته مثلا از هر لحاظ خیلی ترقی کردن، مثلا در بیزنس و فرض کردم فرهنگ و هنر و ورزش و این چیزا، گفت که با همونا مصاحبه تشکیل کنیم، فقط اونایی که در روسیه هستن. من راضی شدم، گفتن که فرض کردیم در هر برنامه برای من فرض کردیم یک میلیون مایم پول بکنید، من پوره به همین کار میروم. شما فقط مهمان رو بیابه، تجهیزات رو آماده کنید، طرف جالبیتش رو تماشا کردن و نکردنش در بگردن من. خب گفتن که نه، ما از روی آن پول رو میدیم که تماشابین چی قدر میشود. گفتم شاید این کار یک سال باید ادامه کند تا بایستیلا پت بیس چیکار جمع شود. دقیقاً وقت میخواد، وقت میخواد، وقت میخواد. القصه که این کار نشد، اگر میشد ما میدیدیم نتیجه شا. تغییر شغل کردن البته که کار ساده هم نیست، و آیا اون کاری را که اونجا میکنی قبلا هم تجربه شد داشتی یا که نه در پهلوی بچه های بودی که با تجربه بودند و از این خاطر هم دیگه کار آموختی؟ مثلا در دهه کلان شدم اما هیچ وقت این کار رو نکردم. سه برادر داشتم، این کار رو برای من نمیرسید. مثلا میگفتن که وظیفه تو خوندن من فکر میکنم که اگر خونم بعد من باید بعد دو سال خوندم من پولدار میشم، دیگر همه چی رو با پول هم حل میکنم. ولی این گونه نیست. مثلا میبینی که تجربه است. اومدم اینجا خیلی عذاب میکشی، عذاب روحی میکشی تو داخل شدن به فضای اینها. مثلا چیزی که شما رو از همه بیشتر غم میدهد یک آدمی که ایجاد در داخل مردم ایجاد کار باشد و مثلا در تلویزیون کار کرده باشد، این چیزا فضایی که هیچ کس رو نمیفهمد، هیچ کس رو فهمیدن نمیخواهد و درست همه کردن. من حالا خلاصه میبرارم درست میکنن که هیچ کس رو نمیفهمد، مقصد پول کار کنی میدن و بیزارم این گناه باشد. ولی عادت میکنی، همه کار یک مدت عادت کرد. بریم دنبال این مشکلات سال 2020 که با آمدن این کووید 19 و کرونا این چیزا، یعنی که کار شما یک کمی به هم خورد یا که نه به همون منوال بود؟ در روسیه همه کارخانه ها بغیر از مغازه ها و جایهایی که فرض کردیم جایهای خدمت رسانی که به خوردن و این چیزها سر و کار داشتن، مثلا مواد آذوقه اولیه همینجا ها بسته نشد. مثلا داروخانه ها و مغازه ها فقط بسته نشد و جایی که مثلا حتی تراکنه ها بسته شد، دیگر همه جا بسته شده بود. یک مدت طولانی تعطیل بودن. زندگی این بچه های تاجیک پس چگونه میچرخید؟ اونا مشکلات پتنت و مشکلات کرای خانه و نمیدونم که یک مدت مثلا فرض کردن دو یا سه ماه بنابر اومدن همین بیماری کووید 19 از 15 اپریل تا 15 سپتامبر بود بفکرم پرداخت پول پتنت رو من کردم. خوب. و من تا 15 سپتامبر هیچ کس پتنت نمیسپرد و نمیپرسیدن که شما پتنت دارید یا حجت دارید یا ندارید، نمیپرسیدن. مثلا پسندوس هایی که داشتن صرف کردن، کارهای میشد که کم میشد که فقط برای همون خوردن این چیزها میرسید. پس سپتامبر این طرف بچه های تاجیکی که اونجا کار میکنن یک کم زندگیشان بهتر شد؟ شرایط زندگیشان حالا بهتر است؟ بله، با شروع شدن کار حالا مثلا فرق میکند. همه روزه میروند مهاجران، میروند و نمیآیند. میروند یعنی چی؟ تاجیکستان میبیاین؟ بله، مثلا پروازهای چرتری که هست میروند. خب. مهاجران میروند و از اون طرف اومد نیست، از همه کشورها اومد نیست. مثلا اونهایی که کارهای بسیار سیاه میکنن برای آنها مثلا یکم خوب شده از کارفرما پول بیشتر رو پیشنهاد میکنند و کارگر نازوزش یکم زیاد تخته شده است و این تا یک اندازه خوب شده است. بله. بله. بسیار بچه رو من میدونم که در یک مدت کوتاه یک جهش خوبتر کردن. مثلا اگر در یک مدت 50,000 روبل کار میکنن 70 کار کردن، 80 کار کردن، 100 کار کردن. یک شرایط کاری بهتری برای کارمندان تهیه میکنن تا که اونا هم حقوق بیشتری هم دریافت بکنن و
اجازتنامه و پتنت و این چیزا هم شاید که به راحتی دسترسی اونها شود. حالا گرفتن پتنت و اجازتنامه به اصطلاح آسان‌تر شده است. مثلا شما شرط نیست که به سرحد روید و از سرحد دارید بیاید، فقط میروید از دور میگذارید از این چیزا و از همون تحقیقاتی که معین شده است تمام میگذارید و برای شما پتنت میگن. چند مدت شد که نه اومدی تاجیکستان؟ من 14 مارت 2020 اومدم. 14 مارت. پس من در آغاز اشتباه گفتم که تو حدود بیش از یک سال هست. پس یک سال هم نشد از نه. زمستان رفته بودم اما یک ماه و همین قدر ایستادم برگشتم. من تقریبا 2 سال شد که دیگر فعالیت نمیکنم در اختصاصی خودم. بله. شما درست بله. آینده خودت چیگونه میبینی؟ دورنمای زندگی خودت چی است؟ باور کنید اگه وقت فکر نکردم. فقط فکرم این است که کار کنم در دوشنبه خونه میگیرم. همین مقصد من همون دورنما ما در نظر گرفته که اومدم کار کنم که درستر. این یک چیزی واضح است که مثلا با معاشی که در تلویزیون رادیو یا که در فضای گستاوی اخبار اومای تاجیکستان به کارمندانش داده می شود هیچ کس نمیتواند که زندگیش را درست کند. بغیر از همون سرمحررین و بغیر از همون اون سرمحرر هم اول خانه‌دار میشد و سرمحرر میشد. اگر که سرمحرر به خانه باشد اونم دیگه صاحب خانه شده نمیتوند. فرض کنیم یک مؤسس یک هفتنامه یا یک دیرکتور یک تلویزیون یا یک رادیو یا هر چیزی که به رسانه ربط دارد کار شروع میشود. مثلا فرض کنیم معین میشود که 500 تومانی برای هر کارگر در همون زمانی که این کار شروع شده است 500 تومانی پول خوب بود. 10 سال میگذرد همون 500 سومانی عوض نمیشود. حالا که همه چی تغییر میکند بعد اون بیچاره کارگر بیچاره اون روزنامه‌نگار توفلیش دریده نسکیاش کهنه شیمش از دسته درزمال کردن چند رنگ گرفته کورتش پرپرک شده نمیدونم هزار مشکلی در چهره خودش اون با مشکل حل کنی جامعه ببینید مثلا هزار مشکلی دیگر در خانه با این حال چگونه می شود یک مشکلی یک جمعه با مشکلی دیگر کس نگاه کرد. اینقدر کار نکردم ولی در همین چند سال کار کردم اینقدر تجربه خوب برای من داد که در همین کار کردم. گفتم که نه باید اول خانه داشته باشی باید اول زندگی رو درست کنی بعد بیای پای آرزوهایت. برای آرزوهای ما شیده نباید زن و فرزندمون قربانی آرزوهای ما شوند. اونا چی گناه کردن قربانی آرزوهای مرم دیگه در فکر انداختی که منم کارا بس کنم و برم پیش عبدالخلیل و بیل و شپتیل گیرم و منم شاید که پرابلم های بخونگی را حل کنیم در دوشنبه. خب نمیخوام که در همین نوته خیلی غمگین صحبتمون را به پایان برسونیم. از نقطه نظر مثبت اگر که نگاه بکنیم چی چیزا را یک تجربه خوب اونها میگیرن اونجا یکی دنیای اونها وسیع تر میشن جهان دیده تر میشن یا که بازم میرن یک سال در همون دیگی خودشان میجوشن در که هم سبقا و دوستای خودشان در یک ساختمان کار میکنن میبین بازم همون حسن پارینه. در وقت دانشجو بودم یک نفر در خوابگاه در یک حجره بوده برای چی اومدی همین دوشنبه رو همون دهاتون رو واقعی تو نه میخونی نه درس میروی نه اهمیت میتی به دانشگاه به درس و دانشگاه برای چی اومدی میگی؟ مثلا بعضی آدم‌ها یک گپ‌های می‌کنند که اگر فیلسوف افتاده بود شهر همین هیچ کار نکنه در یک راه 10 بار راه بیا گفت هیچ یاد نگیری لباس شروع یاد بگیری ببینی که ولی لباس خوب‌تر شده است همین که این خیلی پوشیدن در کار داره. مثلا این شهرهای کلان شما از من بهتر می‌دونید که جهان بینی رو وسیع‌تر می‌کند آدم رو چالاک‌تر می‌کند آدم هوشیارتر می‌شود دیدگاهش دیگر می‌شود شناختش از تمدن‌ها به بهتر می شود و نظرش کلان به زندگی یک تکان می یابد هرچند که مغزهای خرافاتی ما رو دیگر کردن خیلی دشوار است اما نظرشون دیگر می شود. بچه هایی که مثلا در خودی مسکو کار کردن با آدم های اینجا مثلا با مردمی مسکو کار کردن تمام تفکرشون تغییر یافته است هرچند که سواد ندارند هرچند که مثلا دیده می شود که از یک محیط محدود اومده است ولی بسیار چیزها رو آموخته است معلوم است. بچه ها اینجا که اینترنت ارزان‌تر و با صفت‌تر است. سال 2009 بود من یک درگ نخواه خونده بودم که جوانای روسیه در 99% از اینترنت بخبر هستند ولی متاسفانه ما جوانای ما اینترنت رو نمیدونن. این چیز من سال 1 دانشجویان بودیم مقاله رو خونده بودم.
حالا نامش رو نوشته نمیتواند، ولی اینقدر از اینترنت خوب استفاده کرده میتواند که نگفتنی. مثلا این چیزا جنبه های مثبت همین طور است. همون تجربه خیلی تلخی بهار عربی و نمیدونم که سوریه و ایگیل و اینها گروبلا، یعنی که شستشوی مغزی شدن جوانای ناآگاه و ناآماده ما هم بیشتر از طریق روسیه صورت میگیرد و وقتی که اونا روسیه میروند و با هر خیل گروه های افراطی و این چیزا میپیوندند و از ناآگاهی اونها، یعنی که ناکامل و ناآماده بودن مغزی اونها، گروه های دیگری هستند که از اونها استفاده میبرند و اونها را برای های خیلی بد و نادرست میبرند. اون آدم هایی که اونجا رفتن همون در تاجیکستان هم همین کار رو کردن ممکن بود. مثلا اونایی که رفتن باید این چیزا باور میکردن، مثلا ما درم تاجیکستان هم میشدن میرفتن، فقط امکانیتش رو نداشتن فرض کردیم. ما که چقدر آدم ها رفتن، مثلا صدها نفر رفت و اینجا و اونجا رفت نداره، این به همون تفکر همون آدم رفت دارد. هدف سوال من هم این بود که بچه ها بیشتر باید که از هویت ملی خودشان و از فرهنگ خودشان بیشتر باخبر باشن که وقتی که در یک بحث و در یک صحبت های میشینن، یعنی که ما خالیگی مغزی اونها را یک تفکر بیگانه پر نکند. هدف این است. من با یکان تشتوبت نکردم، ولی من فکر میکنم که اونهایی که رفتن اونها را اگر در تاجیکستان هم میشیدن همون گروه ها پیدا میکردن، از همونجا هم میتونیستن ببرن. آدم خودش باید دانش هم نداشته باشی فرض کردیم، گذشته هم ندانی، فقط مقدسات در زندگی داشته باشی، این کار را نمیکنی. مثلا مقدسات مثلا اویله در اون درجه یک است، فرزندو درجه یک است، این کارو نمیکنیم. اونایی که رفتن به اصطلاح معمولی که فنت بودن، رفتن خودشون ندونستن که برای چی رفتن. همون سالهای 2017 2016 که اوج همون رفتن و همین کارها بود، تا ویدیوهاشو میبرن کیم کدام اجد انا ما اینجا شش دید میخوریم، مثلا بدنفس برای خوردن رفته است، خودش نمیدونه که برای چی رفته. بعد اون آدم چی انتظار شدن ممکن است؟ مثال حالا اینکه اون خدا و رسول گفته رفته است، در همین هوا رفته است فرض کرده. همونجا امکان تماشای برنامه های تلویزیون، همون شبکه هایی که خودت اونجا کار میکردی داری، بعضن میبینی این چی پیشروی دارند، چی چیزای جالب دارند، یا که اصلا هیچی نیست. امروز کاری که ما در تلویزیون کرده استودیم، همین بایستا بلاگر ها مواقعی ما رو بسیار خوب کرده استودن، همین کار رو کرده تمامیست. من فکر میکنم که برای برنامه های دیدنی تلویزیونی کردن لایحه های سرخرج در کار است، باید پول های کلان جدا شود. اولا استودیو ها باید بسیار جلوال داشته باشد که بیننده ببیند بگوید که از اینترنت فرق دارد. شما اگر اهمیت بدهید، حالا تلویزیون های مثلا تلویزیون های روسیه یا هر تلویزیون های دنیا همین کار رو پیش گرفتن. حالا دو تا کرسی رو ماندن و یک ژورنالیست و یک مصاحب شده در کدام موضوع صحبت کردن، دیگه برای هیچ کس جالب نیست. یعنی که این صحبت من رو خودت برای هیچ کس جالب نیست ولی یا هر دو نه، من تلویزیونی رو در نظر دارم، این برای تلویزیون نیست. حالا برای یک تماشابین مهم نیست که او در با کی صحبت میکنه، مهم نیست که او در کجا صحبت، مهم نیست که اطلاع رو بگیره. فرض کنیم شما اگر با حبیب در نزد یک پرتاوگاه هم صحبت کنید، حتما شما رو تماشا میکنه. یک بلاگر با یک حبیب نور محمد مثلا در نزد یک پرتاوگاه هم صحبت کنه، او رو حتما تماشا میکنه. یک روز یک دوستی خوبی ژورنالیست هم گفت که در وقت ما مثلا مردم می اومد با ما عکس میگیره، در وقت ما مردم با ما این خیر میکرد، در وقت ما اون وقت تلویزیون قدرش اون وقت نداشت، ما این خیلی بده ما اون خیلی بده. آخی حاضرم تو همون آدم هستی تو، پس برای چی رو تماشات نمیکنم؟ اون وقت بسته دلخوشی برای بیننده نبود، همین تلویزیون بود یگانه بهانه اش. مثلا تو حال همون آدم برای چی ازی نمیکنم؟ برای که ایده ندارین. ما میگم شما که وقتی که ایده نیست حتما که تماشابین نرود سمت دیگر، حتما که ما از تماشابین خیلی تفاهم. برای همین خودت دوباره در تلویزیون میبینی یا که نه رفتم که رفتم؟ من خودم میخوام، حالا من رو میبینن و نمیبیننش سوال است، ولی خودم بسیار میخوام. رادیو جون حتما همین تلاش هم همین آینده نگری هم برای همون که دوباره به فکر روام کنم. مثلا من برنامه میسختم، کوشش میکنم که حجم برنامه زیادتر باشد، حالا جالبیت و جذابیتش برای من اهمیت نداشت، کوشش میکنم که تایم زیادتر رو بگیرد تو اینکه گنرر بیشتر نوشته شود. محتوا اصلا کاردار نبوده که محتواش چی است، مهم که دیگه خرمیتراش زیاد باشد. نه تا اون حد نه، من خیلی کوشش میکردم که ساخته و تاخته نباشم در برنامه های بایی که میکردیم.
حالا من کار قهرمانی نکردم، مثلا یک گام چیزی که خودم ساختم و طوری باید شاید برای خودم پسند نیست، ولی حال بچه ها رو اهمیت میدیم، هم همه برنامه های تلویزیونی رو اهمیت میدیم، همین گونه هستن، حتی خبر و گزارش ها هم که پول بیشتر گیرن. تشکر میکنیم از عبدالخلیل، عبدالخلیل عبدالصمد، قهرمان این هفته برنامه پادکست زیور شو، یک روزنامه‌نگار جوان، جوانی که چند سال قبل تجربه روزنامه‌نگاری داشت، کار رادیو و تلویزیون انجام داده بود، امروز در روسیه هست و دارد کسب دیگری را از خود میکند به خاطر بهتر شدن وضع زندگی، و خدا کند که دوباره به این پیشه برگردد و این تجربه مهاجری و مهاجرت در زندگیش باز براش کمک میکند که دیدگاهش دیگر کند، از زاویه تحلیل تواند که با همین گونه قهرمان ها صحبت هم داشته باشد. زنده باشی عبدالخلیل، تشکر میکنم از خودت که فرصت یافته در این صحبت با ما و بیننده های ما بودی. زنده باشی. یک جان سپاس.